Assalamu alaikum everyone. Welcome to Voice of Hazara News. Please subscribe Voice of Hazara News and press the bell icon. Turn on the notification so that you will receive videos and updates from Voice of Hazara News. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. تمامی شما دوستا خوش آمدید. میگم در وایس اف هزاره نیوز و در برنامه بزم سخن. دوستایی که وایس اف هزاره نیوز را بله فیسبوک فالو نکرده شما میتونین بله فیسبوک مور فالو کنین و همچنان شما میتونین که وایس اف هزاره نیوز را بله یوتیوب سابسکرایب کنین و مورا بیننده باشین و نگفتنم نه که سابسکرایب زیاد شما نره. دوستان میتر که خودتون خبر هستین که وایس اف هزاره نیوز یک برنامه نو شروع کرده که در نام برنامه بزم سخن و امروز قد از مو ماشاءالله یک بهترین جوان از معاشره که بسیار اکتیو است مابین سوشل و میتر مابین سیاست محترم نعمت الله مظهر که نا تعلق شزی بی ان پی است زیادتر از خودگون چه میشنوید. الله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. نام از من نعمت مظهر است و ما ضلعی کونسلری بلوچستان نشنال پارتی هستم از گذشته 4 سال. بسیار خوب. سر آغاز سیاست را که شما کردین خودتون شما مابین سیاست آمدین چی وجوهات بوده یا چی ضرورتا محسوس شده که شما باید مابین سیاست باید درباره از اگر کم مور معلومات بدید؟ بسیار خوب. گرچه سیاست خود یک سبجکت است که باید تمام رو باید بفهمه اور قومایی که بالخصوص از موری مابین اقلیت است اگرچه اکثریت باشه هم سیاست در نظر از ما واحد رای ازی است که چون مو یک پراگنده گفته میتونین یک ستم دیده گفته میتونین که از مختلف وجوهات مو امروز مایگریت کده من بلوچستان آمده باز در بلوچستان مو بسیار مختلف مشکلات داره از حوالے جغرافیا از حوالے خطه دیگه در خیال از ما سیاست واحد رای حل ازی است که مو قنجقه مردم خود بسازیم معاملات تعلیم خوره معاملات بیزنس خوره معاملات تمام تر بنیادی سهولیات خوره دیگه زی خاطر بسیار بهترین آپشن گفته میتونین که مو باید هم امی سبجکت سیاست که بلیش ذکر مونی ایره مو باید فالو کنیم. بسیار خب. چرا مابین بی ان پی رفتن؟ چرا مابین اس پی نیستن یا مابین امبلم که ما پارتی خود از رگوسته چرا نیستن؟ بسیار خوب سوال کردین. اکثر دوستا این سوالمونه که چرا من بی ان پی رفتین. سیاست اولین شرط چی در خیال از ما مو ازی علاقه ازی تجربه تیر شده ما بین مختلف قومی جماعتایی که داخلی از مو است از این تجربات مو تیر شده مگر سیاست اولین شرط چی جغرافیا است که باید اگر جغرافیا نداشتین دیگه در خیال از ما که گو رقم معاملات سیاسی خود پیش برده نمیتونیم. دیگه مو جغرافیا مو خطه بلوچستان در بلوچستان زندگی مونیم باید تمام تر معاملات بلوچستان را از جغرافیای بلوچستان را قومایی که در بلوچستان آباد است دیگه بالخصوص چون که نامش بلوچستان است اورینجی اکثریت از بلوچ است رقبه از بلوچ است باز منیزی پشتون برادری هم است تقریبا 30% بلوچستان خاکش از پشتون است دیگه مو باید هم دیگ اوتر پلیتفارم بوری سیاست کنی که کم سے کم جغرافیا از حوالی جغرافیا خو آزادانه باشه اور مو هم آزادانه نقل و حرکت و معاملات خود پیش برده بهترین. بسیار خوب دوستا اینا بودن نعمت الله مظهر که خودتون چی خودتون معرفی کردن و امروز نه موضوع سخن از ما است که مشکلاتی که برای پاسپورت بوده و برای صفایی رای مکد مختلف وجوهات دیگه هم داشته که پیشمینه رای مکد که از اونجا بارن لیتر بگیرین یا از ام پی حسین بیرین این چیزا که امروز بلده شما هستن در اینجا ما قد نعمت الله مظهر از اینا معلومات گرفته برای شما میرسونیم و امید منم که تا آخر شما گوش کنین و سر بسیار خوش آمدید میگم شما را در برنامه بزم سخنی که امروز ما شما هستیم. سر اول از بابت پاسپورت آفیس که ایمنل لیتر را ختم کرده و دویمنه فیصله سپریم کورت هم که توالا منده فیصله شی تصدیق بازم یکم جنجالا مابین تصدیق پاسپورت یا شناخت بازم وجود داره. این چرا قانون بلده تمام یک لینی است که برای از مو و شما قانون کم فرق مونه وجوهات از این چیز است و رای حل از این چیز است. ایره یک انتهایی بله اهم نکته شما اشاره کردین
اول خو می است که مطلب یک ام پی ای یا یک ام ان ای کی است که مرا پاکستانی دیکلیر مونه وقت که پیش از ما سمارت آیدنتی کارت از ما است شناخت کارت از ما است دیگه باز یک اداره پاکستان است مرا سی ان آی سی زده ما پاکستانی هستم باز یک ام ان ای یا ام پی ای کی است که مرا د یک ساین از ما پاکستانی جور شنم این قانون از 2008 زمانی که سید ناصر شاه رکن قومی اسمبلی بودن دیگه او تیم هم می مشکلات ها بلی ازرا بودک زوال پاسپورت شناختی کارت بزونا یک بیل گفتم میتنین که از طرف قومی اسمبلی پاس کردن دیگه به قول از خود ازنا که چندین بار مود باریزی قدزونا ذکرم کرده بودی اونا هم گفت که ما صرف ایره کلیر کرده بودم که کسایی که سی ان آی سی یا ریکاردش کلیر است اونا را پاسپورت آفیس باید تنگ نکنه بله زو کسایی که پاسپورت آفیس والا داوت داره شک داره که مطلب پیش از تو یه گو چیز است تو که است صحیح نیه یا داکومنت که است جعلی است بس بله از اونا را شما که است ام ان لیتر بدیم بس او تصدیق زور مامونم بعد از تصدیق از ما شما اونا پاسپورت بدیم دیگه ای بعد از او چون اداره پاکستان ندم چیزی گفتم نمیتونه دیگه اینا او را بله عام و خاص لاگو کرد که عام و خاص باید ام ان لیتر استه چون که استارتینگ از این رقم نبود باز استه ای را بله عام و خاص لاگو کرد باز یعنی چند دیر پیش چون که نال مابین علمدار اور هزاره تاون از علمدار اور یک چند دیر پیش که است قاسم سوری صاحب بودن اونا ام ان باز اونا چون که قومی اسمبلی استعفا میدن باز تمام تر امی ام ان لیترز را مو ساین مقدم ام د علمدار اور ام د منی هزاره تاون دیگه د مابین یزی باز چند دیر پیش یک آرڈر سپریم کورٹ آمد که حاضر مردم را باید دزی معامله اتستیشن تنگ نکنه اور یگو قسم اتستیشن باید نده ای کال مشنه باقاعده دیگه باز منی زو قدرتی اینا امو ام ان لیتر را صرف کم مونه باقی ام پی او کونسلر را دجایش میله ای را ما اکثر قنجغه دوستا مطلبی رای از ما است که ما یک سیاسی جگار قرار میدم وقتی که اگر سپریم کورت این فیصله مونه که بابت پاسپورت سی ان آی سی از ما یکو قسم اتستیشن نباشه پس چطور خالی یک ام ان ای را سایت مونه بس دو دنه امی ام پی او کونسلر را میله دیگه اگر اتستیشن باشه خو نه ام پی باشه نه ام ان ای باشه بسیار خوب سر ایتر بعضی دوستا که است که قد فیملی ولی خم رفته خوارا مادرایز ما شما اونم بسیار ازش شده درباره ازش ما چه گفتنی داریم ایرا ما یک چند دیر پیش یک کس ویدیوی تایر ادوکیت صاحب رم بریز ما سند کرده بود که ما بین ویدیو از نه چیز را ذکر مونه که مطلب خوارا مادرایز مو زیاد تذلیل شي موشه دیگه تایر ادوکیت صاحب بدیز مو قابل قدر و احترام است به هر حال تذلیل جهت تک لفظ تذلیل است تذلیل د اداره شده میدانه اور شده هم اور موشه هم دیگه جهت تک کی تا حد اداره رسته می بی شاید اونا حواله اداره را گفته وگرنه د پیش از مو که هرچ که منیلیترز آمادن دیگه ما یک ریزه ذکر زیر از حواله زیم کنم که مو یک چندین دفعه قنجغه سردار اختر جان منگل که سربرای پارتی از موسته اور آقا حسن بلوچ که تمام می ایمینه تقریبا 5 से 6 हजार फार्माई एमेनेर तावाल साइन कदा قدرنا مو ذکرم کده بودی که مطلب گور راو چای زی باشه ایرما توسط از چینل شما کوشش مونم که امیر بسیار د آسان الفاظ بگم تا که صرف د منی از مو هی باشه دیگه مو نار گفتی که علیگو شما میره کوشش کرد که گور رقم خیلی اسوش نبلدی از مو بزونا گفت که مو خودون مو هم میخوای که از یک دم آسودتر شونه ضرورتی از مویج نباشه مگر چون که آلی گرفتاری ازی شده فرض مثال اینالی اگر فرض مثال یگو کس را یک ایمینه لیتر میده پیش دو 3 آپشن است که پولیس صفایی آی بی ایمینه امی 3 آپشن را پیشی هر کسی که بیلین یگو دنه دیونه باشه که ما بگمار دا آی بی یا دا پولیس صفایی رایی که نو مگمار ایمینه بیدیم
چونکه آقا صاحب را خود چندین بار از طرف اداره که به شما در رقم فارمارم ساین مونین منی از این مختلف چیزا شده میتونه امی رقم بعد از اون مایتا جانلی چنگیزی کرنلی نوس آقا رضا هر کدامش یک نه یک چون هر کدام از نه تنها بوده در بین اسمبلی تنها بوده اور سیاسی هم نبوده بعضو که امی یک حزب سیاسی قومی که اینا در میدان مایا اینا امو گذشته را تمام رکیسته اینا را بالکل یک قسم بلیزنه ریجکشن بیزنه که باید ریجکت اینا سیاسی نبوده اگر مو بودی مو اینی کار آرام کدی اینا هیچ کار نکرد تمامی قوم دمزی خوشی دمزی چیزی که باید اینا خوبش دی قوم دوست نفر دما بینی پارلیمنت موره اور اینا از اونا که بهتر نمایندگی از مور میتونه این سوال را ما امروز از مردم منم آیا امینا چقدر بهتر نمایندگی تنیسته ما بلده الیکشن فایت نه ما بلده کمپینینگ خوی اینتریور ما نمیدم دیگه اینا چی رقم بهتر بلده از مو هزارتاون تقریبا 3 लाख آبادی داره رقبهشی 4-5 گنا علمدار روड یک دنه فوتبال گراوند نیست ما 3 سال جان توڑ بلده از احتجاج کردم کس نزدیک نما آخر شم توسط يمزنا كي ناقو شمو إيري لكن إيرم مو باين مورا مطلب يقسم الكشن سبورت كن إيرم مو مني خود دقيقة صابادي دقيقة رقبة يقدر فوتبال جراوند ليا دقيقة صابادي دقيقة در رقبة يقدر كاليج مو ندري بچايز مو دكتورويز مو دقيقة خواري وبدبختي مورا دقيقة در آبادي مو يقو بارك ندريم مو امروز گراوند خورورتیم دمنه فوتسال قرار دادیم آیا از فوتسال میگو کس اینترنشنال شده نوزه تاریخ کلچر دیم گرفته درباره شما چیز گفتین دارین که مثال کلچر دیر صرف مودا علاقه خو میگری لیکن برو مو برای مردم چهره نشان دادن نمیتونه یا مو جای بلدی از مو جای دیدن نمیتونه که دیگر دادن مور نداره اول خو مو اینالی خود از مو امزور روزی که می پارتی جوین کده مابینی کلچر دی پشتون هم شرکت کده منی کلچر دی بلوچ هم شرکت کده اول خو کتترین مایر بخششم آگاهی بدم که کلچر دی مناو کدو عیب نیه رسم و رواج از ما شناختی از مایا کلچر از ما شناختی از مایا منی از ما هم بله کدام دورایی نیستم مگر کلچر کدام کلچر آیا امروز شما نمیگرنین که امی موجوده کلچر رکینا رایج کده ای خو کلچر نیه کلچر تهذیبی از ماسته کلچر تمدنی از ماسته کلچر وقاری از ماسته کلچر غیرتی از ماسته کلچر تاریخی از ماسته مو امروز پس پوش بسیار کتا پینافلکس میزنی که مطلب عکس چیل دخترور ایم نگفتنم نه که نالی تقریبا اینی دویم سال است بالخصوص نمانی هزار تاون کلچر دی که گرفته مشست مختلف اداره قد از ما در رابطه مشنه اور مهمان خصوصی که است مو از ما بین جماعت از خود یک بسیار سیکولر جماعت است مو میری پارسال سنا بلوچ را امیر قمینا پیش از ما آمدن دیگه مو پروگرام جور کردی سنا بلوچ صاحب را وردی بلده احساس فاوندیشن این سال مهمانی خصوصی که است از ما بین پی ان پی دکتر جهانزیب جمالدینی که سابقه مرکزی جنرال سکرتری از مو بودک و سینیتر هم بودک دیگه اونار مهمانی خصوصی وردیم دیگه منی ازی مو کنال اونجا گاموری مو تعمیم روز را ندیده که یگو کلچر دی را بی ان پی گرفته باشه یا یگو کلچر دی بلوچار نیشنل پارتی که دکتر مالک صاحب صدر از اونها است اونا گرفته باشه یا یگو کلچر دی پشتونخوا گرفته باشه یا این پی گرفته باشه مو ندیده شاید شما هم ننگرنیم این صرف اور صرف منی از مو که مطلب کلچر دی این تمام بعضمون لفظ مایا منی از سیاسی جوگار یک اداره مو دنامی تنظیم داره که تهذیبی از مو کلچری از مو تاریخی از مو سوشل مشکلات های ما بین ازرار چی است اونا هندل کداره اکیدمی از مو هزارگی اکیدمی مو که بلوچی اکیدمی است پشتون اکیدمی است مو هزارگی اکیدمی است که اینا زیر سرپرستی تنظیم درو میچیره خونمو یک اداره د خیال از ما بس است ایت که هر کدام از مو ای کلچر نیه ای ما کلچر بالکل قرار دادن نمیتونم خب پیشتر گپ زدم گفتم که پس پشت چیز دخترو کتا پینافلکس لگیدن سنابلوش صاحب تقریر مکد سنوزو توخ کد گفت ای تاریخ کی درو شما گفته رئین اور ما هم کمو بیشتی را خاندوم ای تاریخ باید مابین نصابی بلوچستان بالخصوص اگر از پاکستان نمش از بلوچستان باید ثبت شونه ای باشه
که ما یعنی تر غیرتی قوم هستیم. آیا پس پشت بس ما موجوده صورتحال که بینگرنیم آیا یگو 19-20 میچ مونه؟ بالکل نمونه. سرتاپای دروغ مال. بالکل نمونه نه. خو یعنی چیه؟ ای اینترنشنالی یک خوب پالیسی است. آیا اینا لاگو کده بلیز نه؟ یا اینا می چیز را میخواه؟ سور سرنی بالکل هر قوم از خود سرنی داره. مگر ای که تو تمام تر اقدار دیگر پامال کده صرف جست سرنی را بگیری در نظر از ما بزمی جامعه که امروز موی قص انتشار است و جوهاش می چیز است. بسیار خوب. سر ما بین کلچر خالص یک کولی آزرگی یا دنبوری آزرگی نیست نه؟ مثلا چپن بودک، لونگی بودک، چادر شال بودک. کالای آزرگی اگر منتو خانی امروز که بسیار قیمتایش هم بالاست از فیمیل که تا خانه 40,000-50,000 است قیمتایشی بسیار بهترین کوگ دستی است چادرایش هم موتر و چون که سر استرچ که شو مشه او چیزش نیه صرف اگر کالا رو مبشه چادرش غیبه اگر یک چیز هست یک چیز دیگهش غیب است مثال کلچر بسیار مود در یک طرف دیگه برده همونطور که ما گفتم که مثال نماینده از خودگون موسته صد وزیر کلچر است لیکن اگو نشانی کلچر از مود بلی روڈای بلوچستان معلوم نموشه که در حالی که از دیگه قومه زیاد است. خب سر زیاد وقت چم نمیگیریم قد آخری گپایشم برنامه را ختم مونیم و دوستا تا دیگه برنامه را خداحافظشم وقتشم خوش. آخری گپ سر برای قومه برای نوجوان نسل اگر اگو پیغام داشته باشین متخدمتش است. پیغام اینمی است که نوجوانی از ما چی از حواله بیزنس است چی از حواله ایژوکیشن است یا میخواین که پالیتیکس کنه چون خطه از ما جای جگه از ما بسیار محدود است بسیار ریزه است لحاظا کوشش از کنه که امیر امزی بدر شونه عالی شما مینگرنین که بچای از مو خوارای از مو که در لاهور میخوانه کراچی میخوانه اسلام آباد میخوانن اونا یک دفعه که اونجی مورن ما اکثر و بیشتر که اسلام آباد مور ما قنجقه یک دو چهار رستوران ضرور ملاقات مونیم مطلب شما چیز دیدین چیز مینگرنین موقع دیگه تمام چیز در جای خوب موقع وقتی که ما واپس در خانه موریم موقعی که یار مو بیخی در یک عجیب دنیا در خام خیالی از خود زندگی مونی مگر چون که حقیقتی رقم نیه حقیقت این جاگه که باید چی مدام واز میشه یالم خدا رزار بار شکر مونم که یا در کراچی یا در لاهور یا در اسلام آباد است قومای از مو جای جگه گرفتن درو کوشش مونن که اون جاگه بورن در مطابق رسم و رواجی که قانونی که پاکستان است اکثر و بیشتر مشکلاتایی که دفتری از مو وجوهات چممیه که اونجا مورز نایگو سوال مونه اینا انت چوب میشن نه پیسه هم دارن بلدی ایژوکیشن رایی کو کراچی رایی کو اسلام آباد رایی کو دیگه جوانا که است کوشش کنن که از مابین علاقه برو اگر بیزنس است اگر ایژوکیشن است اگر پالیتیکس است ای عرصه را بدر کنه تب جا که مو باقی مانده مشکلاتایی که یگو حیثیت هم نداره مور بل سر حاوی کده اون زنا مو جان از مو خلاص میشه. بسیار جور باشین تشکر خوش باشین.